به نام یگانه آفریدگار نور و عشق، درود بر تو که بهترینی و لایق عالی‌ترین و زیباترین زندگی. متاسفانه ما خیلی از عزیزان رو داریم میبینیم که توی رابطه هایی هستن که توی اون رابطه بهشون احترام گذاشته نمیشه و باید از خودشون سوال کنن که چرا من رابطه ای رو انتخاب کردم که توی اون رابطه به من بها داده نمیشه؟ چرا من توی رابطه ای هستم که قدر من دونسته نمیشه؟ چرا توی رابطه ای موندم و هستم که به هم اجازه بیان خودم داده نمیشه؟ من توی رابطه ای موندم که ارزش ها و معیارهام نادیده میشه و همین باعث آزار اون اشخاص میشه. و زمانی که شما یک رابطه های اینجوری رو تحمل میکنید و تجربه میکنید 100% به مرور زمان باعث آسیب های خیلی زیادی هم به خودتون میشه و همین که این رابطه ای نیست که برای شما موندگار باشه. چرا؟ چون زمانی که شما توی رابطه باشی که بهت بها داده نشه و ارزش داده نشه، ذره ذره اون شخص به این نتیجه میرسه که آدمی که برای خودش ارزش قائل نیست، پس کیس مناسبی برای من و رابطه من هم نیست. خب اینو گفتم که برم سر بحث خودمون و مواردی رو بیان کنم که بدونید چه کار باید بکنید که استانداردهای بالای خودتون رو نشون بدید و ارزش خودتون رو نشون بدید. زمانی که بهت بی احترامی میشه باید به این نقطه برسی که چی؟ تو هنوز خودت رو دوست نداری و کسی که خودش رو دوست نداشته باشه دیگران هم دوستش ندارن. کسی که به خودش احترام نذاره دیگران هم بهش احترام نمیذارن و اینجاست که اون شخص نه یک رابطه، هر رابطه ای رو که تجربه کنه اون رابطه به بنبست میخوره و آسیب میبینه توی رابطهش. بذارید من یه مثال از خودم بزنم. من توی حالا سن خیلی کمی که داشتم، خیلی کم منظورم یعنی تو سن جوانی که داشتم، همیشه فکر میکردم که اگر قرار مردی رو کنار خودم داشته باشم و باعث خوشحالیش بشم، باعث خوشبختیش بشم، باید از خیلی از خواسته های خودم بگذرم و تمام معیارهام شادی و خوشحالی طرف مقابلم بود. آدمی بودم که حاضر بودم خیلی جاها سکوت کنم به خاطر طرف مقابلم، خیلی جاها حرف نزنم به خاطر طرف مقابلم و بعد فکر میکردم این کارها رو که انجام میدم به نفع منه، به نفع رابطه منه و حتی شوق و ذوق هم داشتم. گاهی وقتا حتی اصلا با لذت، با شوق و ذوق یه جوری رفتار میکردم که طرف مقابلم، همسرم بفهمه که من دارم از خود گذشتگی میکنم به خاطر تو. گاهی وقتا حتی طرف مقابلت میتونه اینجوری برداشت کنه که تو داری سر من منت میذاری و اصلا میاد از بعد منفی به این مسئله نگاه میکنه. و یا اینکه از بعد دیگه‌ای که میتونه به این مسئله نگاه کنه اینه که خب این آدم برای هر خواسته من از خودش میگذره، پس من هم میتونم هر خواسته که دارم رو بهش تحمیل کنم و همین باعث آسیب دیدن ما توی زندگیمون میشه. ما زمانی میتونیم رشد کنیم که به خودمون احترام بذاریم، زمانی میتونیم یک رابطه خوب رو تجربه کنیم که به خودمون احترام بذاریم. پس میرم سراغ مسئله اول. اولین موردی که باید مد نظرتون داشته باشید اینه که آسون و ارزون نباشید. کسی که ارزون باشه، کسی که راحت به دست بیاد، کسی که وقتی پیشنهادی از طرفی دریافت میکنه خیلی سریع بخواد اون پیشنهاد رو بپذیره، خیلی راحت هم از دست میره. یه مثال یادمه، خدا بیامرز مامان بزرگم یه مسئله رو برامون تعریف میکرد. همیشه از قدیم این مسئله بازگو میشده. مشکلات مثل الان نبود، خودتون میدونید، همه ما اینو میدونیم. میگفتش که یه روز آقایی میره خواستگاری یک خانمی توی یک روستای دیگه و دختر رو بهش میدن.
زمانی که دختر رو بهش میدن از مرد چیزی نمیخوان، جهیزی و همه چی رو هم دنبال اون دختر میدن که سوار، حالا خب اون موقع الاغ بوده، با الاغ حمل میکردن و سوار اون الاغ کرده بودن که از رودخونه میان رد بشن، داماد عروس رو بر میداره ببره. زمانی که از رودخونه میخواد رد بشه، عروس آب که داره میاد با شدت میاد که عروس رو میندازه تو آب، برمیگرده میگه ولش کنید، مگه خرجی نکردم، اب نداره، اگرم بردش میرم یکی دیگر رو میگیرم. همون وسط راه همونجا مادر عروس و پدر عروس رو برمیگردونن و میگن ما دخترمون رو بهت نمیدیم. داماد ناراحت میشه، چیزی رو که فکر میکرد ارزونه قبل از اینکه بخواد به دستش بیاره ازش گرفتنش. داماد ناراحت میشه و میگه که چرا؟ میگه نه، تو باید، حالا اون زمان قدیم چیزی به اسم شیربها بوده، انقدر باید شیربها بدی و این چیزها رو باید بدی، وسایل عروس رو باید تامین بکنی، خیلی چیزها رو، درخواست هایی که میدن، سکه هایی که باید پرداخت کنی، درخواست هایی که میدن، اینا رو باید بدی تا ما دخترمون رو بهت بدیم. و داماد این کار رو میکنه. زمانی که از آب میخواستن ردشن خودش مراقب بوده و میگه که مراقب عروس من باشید، من راحت به دستش نیاوردم، بابتش خیلی بها دادم. حکایت ما هاست. حکایت ما هاست. حکایت غمگین دختران زیبای سرزمین ما که متاسفانه خیلی راحت وارد روابط دارن میشن و همین باعث شده که بعضی از مردها بگن این دخترای دم دستی هستن. خیلی از مردها دیگه هدفی نداشته باشن برای ازدواج کردن. چرا؟ چون دخترها خیلی راحت خودشون رو عرضه میکنن، چون دخترها خیلی راحت وارد رابطه میشن، چون دخترها خیلی راحت میپذیرند شخصی رو باهاشون وارد رابطه جنسی بشه. کسی که آسون و راحت به دست میاد آسون و راحت هم از دست میره. کسی که خیلی راحت طرف مقابل رو میپذیره وقتی که شخص باهاش وارد رابطه میشه خیلی راحت هم میذارتش کنار. پس آسون نباشید. اجازه ندید راحت به دستتون بیارن چون قدرتون رو نمیدونن. مورد دوم، نسخه رابطه گذشته خودتون رو دور بریزید. عزیزای دلی که رابطه‌ای داشتید که این رابطه رو از دست دادید، شکست خوردید، رابطه ناموفق داشتید، هر چیزی که مربوط به اون رابطه هست رو توی ذهنت پاک کن از دو بعد. یکی از این نظر که اگر کسی بهت بدی کرد، کسی برات کاری نکرد، کسی بهت محبت نکرد، طرف مقابلت برات گل نخرید، نمیدونم برات وقت نذاشت، بهت محبت نکرد، بهت عشق نورزید، شب و صبح بهت پیام نداد، حالتو بخواد بپرسه، جز اولویتاش باشی، اگر کسی باهات توی رابطه قبلی این کارو کرد بریزش دور، از ذهنت پاکش کن. یک از این نظر که این باعث میشه که تو وقتی مردی توی رابطت میاد اون وقت اگر محبتی بهت میکنه بیای اگه یه پله بالاتره، اون یه پله، اون اصلا اینجا بود و بگی وای نه، من داره الان برای من یه شاخه گل خرید، بعد میای این آدم رو بوتش میکنی، در صورتی که نمیدونی تو یک زنی هستی که قرار وارد یه رابطه شی، به اون رابطه آرامش بدی. تو زنی هستی که قرار حس دوست داشتن رو به اون طرف بدی. پس باید قدر خودت رو بدونی. اگر کسی به تو شاخه گلی میده چون داره یک انسان لطیف رو در کنار خودش میاره، چون داره حس دوست داشتن رو تجربه میکنه. عزیزای دلم، همون جور که ما دلمون میخواد یک رابطه قشنگ رو تجربه کنیم، آقایون هم دلشون میخواد یک رابطه قشنگ رو تجربه کنن و مرد وقتی که دلش میخواد یک رابطه زیبا رو تجربه کنه میبینه زنی باهاش وارد رابطه میشه که درگیر یک سری تروماها و دردهای گذشته نیست، به اون زن بها میده و زمانی که به تو بها میده تو قرار نیست بیای با اون رابطه مقایسش کنی. این از این نظر. از نظر دیگه‌ای که میگم بر نگردی به گذشته به خاطر زخم‌ها و دردهاست. هر چیزی که توی گذشته تو بود بریز دور.
توی کتاب ما برای طبیعی شدن که داخل کانال ایان اسرار جهان هستی ادامه کتاب رو دارم به اشتراک میذارم که یک کتاب فوق العاده عالی است و خیلی به شما کمک میکنه برای رشد. دکتر جو دیسپنزا میگه زمانی شما درمان میشید که گذشته‌تون رو بریزید دور، که عادت به فکر کردن به گذشته رو بذارید کنار. و وقتی که شما این کار رو بکنی، درگیر گذشته نباشی و نیای به خاطر احساس خاطره‌ای که از رابطه گذشتت داشتی با طرف مقابلت رفتار کنی، اجازه بدی تأثیر داشته باشه روی رابطه تو، این رابطه برای تو یک رابطه قشنگ میشه و طرف مقابلت بدون اینکه احساس ناامنی کنه، حس کنه تو درگیر رابطه قبلیت هستی و خیلی چیزهای دیگه برای تو وقت میذاره و به تو بها میده. مورد سوم، عاشق پول طرف مقابل بودن رو متوقف کنید. چجوری؟ شخص یه نفر میخواد باهاش وارد رابطه شه، پارتنرش ثروتمنده، پولداره. رک بهتون بگم، آقایون ثروتمند، آقایون پولدار خیلی راحت میتونن دست دخترهایی که فقط به خاطر پول با مرد وارد رابطه میشن رو بخونن. و اگر احساس میکنی که زرنگ هستی و میخوای از طریق اون آدم یک سری از خواسته ها و نیازهای مالی خودت رو برطرف کنی و بعد اون آدم رو بذاری کنار، یا معیار انتخاب اون آدم برای تو پولش هست، بذارید راحت بهتون بگم که باخت دارید 100% و 2 برابر اون چیزی که فکر میکنی آسیب میبینی. و همونجور که تو میای اون شخص رو به خاطر پولش انتخاب میکنی، اون شخص هم میاد یه مدت با تو وارد رابطه میشه، رابطه جنسیش رو با تو برقرار میکنه و راحت تو رو میذاره کنار. پس اینو مد نظرتون داشته باشید. زمانی که وارد رابطه میشید شما کالا نیستید. قرار نیست طرفتون شما رو بخره. قرار نیست طرفتون بیاد یه پولی بده برای اینکه بخواد تو رو نگه داره. من تقریبا حدود 1 ماه پیش بود، خب یک نوع پیشنهاد حالا موقعیت ازدواجی و شرایط اینجوری برای من پیش اومد. شخص زمانی که داشت با من صحبت میکرد، نه 1 بار، نه 2 بار، نه 3 بار، چندین بار به موقعیت مالی خوب خودش اشاره کرد و مدام گفتش که من شرایط مالیم اینجوره، برای تو این کارو میکنم، اون کارو میکنم، این خونه رو به نامت میخوام بکنم، اینجور میکنم، ماشین، و خب خیلی قول و قرارهای، خیلی وعده ها داشت میداد. بعد یه لحظه احساس کردم که این آدم خود منو نمیبینه، ارزش‌های درون منو نمیبینه، الان داره ظاهر منو میبینه و دنبال اون ولع به دست آوردن منه. و بعد با اون پولی که داشت ارزش و بهای خودش رو داشت به من نشون میداد. پیش خودم گفتم رویا، زمانی که این آدم پول نداشته باشه اون موقع چی داره؟ اون موقع کی هست؟ اون موقع چی هست؟ و بعد چیزی که به این آقا گفتم ببخشید ولی شما معامله نمیخوای بکنی. گفت نه، چون دوست دارم میخوام این کارا رو برات انجام بدم. گفتم کاش یکم اشاره کرده بودی به یک سری از ارزش‌های درونی من. ببینید شما کالابرگ نیستید، خودتون رو نفروشید. و وقتی که به طرف مقابلت خیلی محکم و خیلی جدی بگی که ارزش و معیارهای تو چیز دیگه ایه، یکی این که دیده شدن ارزش خودت و یکی این که طرف مقابلت ارزش و معیارهاش برای تو چیز دیگه هست، اخلاق خوبی که داره، برخورد خوبی که داره، مردم دوستی، حالا یه سری معیارها داری دلت میخواد طرف مقابلت مثلا این شخصیت رو داشته باشه، این خصوصیت رو داشته باشه، باهات این رفتار رو داشته باشه و خیلی چیزها و خواسته هایی که از یک مرد داری، میبینی اونا رو داره، میگی من تو رو به این دلیل انتخاب کردم. پول به نظر من و رویا وقتی که تو رابطه عشق باشه، یک عشق حقیقی و الهی باشه، اون هم میاد. وقتی که تو مسیر آگاهی و بیداری و خودشناسی بری جلو، خود به خود کائنات و جهان هستی همه اون موقعیت و شرایط رو برای تو فراهم میکنه. اما وقتی که کسی مردانگی نداشته باشه یا متقابل، اگر مردی هم بخواد وارد رابطه بشه، زنی
اون نجابت، اون زنانگی، اون اخلاق خوب، اون محبت رو و خیلی چیزهای دیگه که میتونه برای یک مرد معیار باشه، اینا رو نداشته باشه، نه زیبایی زن تا ابد موندگاره برای یک مرد و عادی میشه چهره اون زن و نه پول اون مرد میتونه ارزش و بهای اون مرد باشه. پس این مورد سوم رو خیلی بهش دقت کنید. وقتی که کسی میاد روبروی شما که ثروتمنده، مرد پولداری هست که بهتون قول میدم در رابطه با نوع رفتار کردن با مرد ثروتمند حتما ویدیو آماده کنم، میاد سمت شما، یادتون باشه اول اولویتتون باید چیز دیگه باشه و اینکه نقش بازی نکنید چون دستتون رو میشه. مورد چهارم، چرا توی رابطتون میترسید بگید به طرف مقابلتون چی میخواید؟ چی براتون مهمه؟ چه معیارهایی توی زندگیتون دارید؟ چه خواسته هایی توی زندگیتون دارید؟ چی آزارتون میده؟ چرا ترس دارید؟ ترس این که طرفت رو از دست بدی؟ خب زمانی که تو ترس از دست دادن باشه که اصلا 100% جدایی رو جذب میکنی که این برمیگرده به مبحث جذب. و از طرفی زمانی که تو سکوت کنی و حرف نزنی و از خواستت نگی و از نیازهات نگی و اگر جایی در حق تو داره اجحاف میشه سکوت کنی، همین باعث میشه که طرف مقابلت پیش خودش بگی خب این آدم برای خودش ارزش قائل نیست و این آدم به درد من نمیخوره. تو هر چقدر هم که فکر کنی اگر من این کار رو انجام بدم، که من قبلشم باز تو همین ویدیو به اشاره کردم در با همین موضوع، فکر کنی من اگر از خود گذشتگی کنم، اگر مدام بخوام از خواسته هام بگذرم، طرف مقابلم رو به دست میارم یا برای طرف مقابلم یه آدم امن میشم، کاملا در اشتباهی. ما قراره تو زندگیمون به آرامش برسیم. زمانی که از حقت میگذری، زمانی که سکوت میکنی، ذره ذره رو هم تلمبار میشه، باعث ایجاد حس خشم، انزوا، افسردگی و ناراحتی میشه و یه جا نگاه میکنی میبینی طرفت برمیگرده به چی میگه؟ من زن افسرده نمیخوام. من زنی رو نمیخوام که مدام داره با خشم حرف میزنه، غر میزنه، نق میزنه و دنبال این نیست که ببینه دلیل این دردهای تو چیه. نفهمید. چرا؟ چون تو نگفتی. من نمیگم قرار ما بیام بگیم آره من الان تو فلان کار برای من کردی، من خوشم نیومد، فلان رفتار رو کردی، بخوای بد حرف بزنی. نه، توی رابطه های ما قرار عشق نقش پررنگی رو داشته باشه. پس زمانی که عاشق طرفت هستی و عاشق نگه داشتن رابطت هستی، میای با عشق حرفت رو میزنی. فلانی من دلم میخواد اینجور حرف بزنی، فلانی از فلان رفتار تو من ناراحت شدم، فلانی فلان کاری رو که تو جمع کردی برای من یکم آزاردهنده بود، تو حرفتو زدی، تو خودت رو بیان کردی و زمانی که خودت رو بیان میکنی، آزادی بیان داشته باشی، تو ارزشمند دیده میشی. طرف مقابلت میگه این آدم عاقله، عقلش میرسه، میفهمه کجا چی بگه، کجا چه کار کنه، کجا حرفشو بزنه و بعد ارزش و استاندارد خودت رو به اون آدم نشون میدی. و مورد پنجم، لطفاً نقش مرد رو بازی نکن. زمانی که کسی رو دوست داری به خاطر ترس از دست دادن اون طرف نیا بگو خب عزیزم تو نمیتونی کار کنی، من کار میکنم. عزیزم تو نمیتونی تو مثلا فلان کار خونه کمک بکنی، من میکنم. عزیزم یک سری کارهایی رو که حالا اون آقا باید انجام بده نمیتونی انجام بدی، من انجام میدم. خب خیلی راحت بگو عزیزم من خودم میام خواستگاریت، من خودم میام برات فلان کارو میکنم. نکنید این کارو. بها بدید به خودتون. مردها الان آقایون ممکنه این ویدیو رو ببینن، دلم میخواد نظر خودشون رو بگن. مردها زمانی که میبینن زن داره تلاش میکنه جاشون رو بگیره، دل زده میشن از اون رابطه.
اجازه بدید مرد غرورش حفظ بشه. یه وظایفی رو به عهده مرد بذارید مرد کار خودش رو انجام بده. اجازه بدید انرژی مردانه درون مرد فعال باشه. این که مدام میگم انرژی زنانه الهی و انرژی مردانه الهی رو در بدنتون متعادل کنید. به چه دلیله؟ پلیلیست رو من حتما تگ میکنم و ببینید به این دلیله که زمانی که شما این انرژی ها درونتون متعادل شه میفهمید چجور رفتار کنید، چه مرد چه زن هر دو میفهمن توی رابطه هاشون چجور باشن. پس لطفاً نقش مرد رو بازی نکنید، بذارید مرد نقش خودش رو بازی کنه، بذارید مرد بیاد دنبال شما، بذارید مرد خواهان شما باشه. گفتن زن ناز مرد نیاز. مرد فکر نکنید محبت نمیخواد، احساساتی نیست. نه، اتفاقا مردها خیلی احساساتی هستن، اما مردها دنبال یک نقطه امن میگردن، دنبال آدمی میگردن که بهشون امنیت بده، در این حال بهشون غرور بده و از طرفی راحت به دستش نیارن. سعی نکنید بخواید همش نقش یک مرد رو بازی کنید، از همه خودتون بگذرید، بخواید کارهای مرد رو هم به دوش بکشید. یه جا خسته میشید، خودتونم میبری، یه جا نفست بند میاد. بله، من قبول دارم توی جامعه ما خانم ها الان دارن کار میکنن. این برمیگرده به بحث استقلال خانم ها که من توی یکی از ویدیوهایی که چند وقت پیش به اشتراک گذاشتم در موردش صحبت کردم. ببخشید یکم تلفظم سخت شده، من سرما خوردم و خیلی تلاش کردم که انرژی رو برگردونم، در حالی که هنوزم احساس میکنم یه خورده تب دارم. البته خب میگم خودم از نظر ذهنی دارم رو خودم کار میکنم، چون دارو سعی میکنم مصرف نکنم، از دمنوش‌های گیاهی استفاده میکنم، به خاطر هم صدام گرفته و همین که یه جاهایی تته بته میکنه و اینکه خیلی دوستتون دارم و خیلی دوستتون دارم، خیلی اینو قلباً بهتون میگم. و به خاطر همین چه آقا هستی چه خانم فرقی نداره، بگید. واقعا دلم میخواد شما هم نظراتون رو بگید. شما مگه چیزی دیگه باید به این ویدیو اضافه بشه شما برام بنویسید، کامنت کنید که دوستای دیگه‌تونم بخونن عزیزای دلم. آقایون میدونن که دقیقاً اگر این کارهایی که من گفتم یک زن انجام بده، زن چقدر ارزش و بهای خودش رو نشون میده. آقایون هم دوست دارن یک زن امن توی زندگیشون باشه، یک زنی که بالغ رفتار میکنه، به بلوغ فکری رسیده، یک زنی که به خودش بها میده، یک زنی که عاشق خودش هست. مورد دیگه، عاشق خودتون باشید، با عشق با خودتون رفتار کنید. خانمای عزیز، شما ارزشمندید. زن مثل یک الماس تو زندگی یک مرد میدرخشه. زنی که خوب باشه، مرد چنان با عشق باهاش رفتار میکنه. بگذریم از این که متاسفانه ما رابطه هایی رو داشتیم که زنها خوب بودن، اما متاسفانه مرد درگیر یا خیانت شد یا خیلی مسائل حاشیه‌ای دیگه و قدر اون رابطه رو ندونست، اون رابطه رو از دست داد و بعد همین باعث میشه که بشه اون زن و داشتن اون زن یا اون زندگی براش یه حسرت بزرگ، که از این مسئله حالا میگذریم. و زمانی که زن قدر خودش رو میدونه و این رفتارها رو میکنه، مطمئناً مرد خیلی قشنگ باهاش رفتار میکنه و به ارزش‌های اون زن پی میبره. و مورد آخر، براتون ممکنه این سوال پیش بیاد وقتی که میخوام وارد رابطه شم کی اجازه بدم که رابطه جنسی پیش بیاد؟ شاید بعضیا مثلا بگن چند ماه بعد بخوام اجازه بدم، چی پیش بیاد؟ ببینید اصلا ممکنه شما وقتی که با شخصی هستید، گذر زمان طرف رو به شما ثابت میکنه. توی ویدئوی مربوط به انرژی جنسی گفتم، باز هم میگم عزیزای دلم، خانم های عزیز، آقایون عزیز، مراقب انرژی های جنسیتون باشید. خانمی که میخوای وارد رابطه شی، وقتی که با مردی توی رابطه هستی، اول اون آقا رو بشناس. ببین آدمی هستش که مدام میخواد روابط دیگر رو هم تجربه کنه.
آدمی هست که متعهد به شما باشه. آدمی هستش که یه مدت اگر قبلا هم رابطه داشته از اون رابطه فاصله گرفته باشه که بعد نخواد انرژی های منفی اون آدم رو درون شما از طریق رابطه جنسی بریزه. و همینطور آقایون هم قطعا براشون مهمه. زنی که باهاشون وارد رابطه میشه زنی باشه که حالا اگر رابطه قبلا داشته از اون رابطه گذشته باشه، پاک شده باشه. یه مثال میخوام براتون بزنم خیلی جالبه. من خودم به این مسئله فکر کردم. دیدین میگن که کسی که مثلا جدا میشه باید بگذرید 2 پریود یا 3 پریود از جداییش بگذره، و یا مثلا حتی کسی که همسرش رو از دست میده میگن چله بگذره و چند تا پریود بگذره. خب این از نظر سنت ها همیشه به همون گفته بودن. من خیلی بهش وقتی که این مسئله جنسی رو آشنا شدم و بهش که فکر کردم دیدم از بعد انرژی دقیقاً دلیلش چیه. ما میگیم با هر پریود روح ما پاکسازی میشه، رحم زن پاکسازی میشه، هر انرژی منفی، هر آلودگی که هست از رحم زن خارج میشه. و به خاطر همینه که تاکید میکنم قدر پریودتون رو بدونید. پریود شما پاکسازی کننده روح و جسم شماست. و وقتی که 2 پریود 3 پریود میگذره، حالا این مثال بود که من گفتم، خب قطعا رحم زن پاکسازی شده و مرد هم دلش میخواد یک رابطه خوب رو تجربه کنه. پس وقتی که این رو مد نظر میگیرید، موردی که خیلی خانوم ها باید مد نظر داشته باشن، تو یک زنی ارزشمندی، به خودت بها بده، به خودت ارزش بده. مثلا نیا یه دفعه بگو خب من نیاز جنسی داشتم، یا اینکه طرف مقابلم خیلی دلش میخواست با هم سری وارد رابطه شید، یا خیلی بهونه های دیگه. کسی که راحت تو رو به دست میاره، کسی که راحت با تو وارد رابطه میشه، این آدم به درد تو نمیخوره و این آدم قدر تو رو نمیدونه. و وقتی که تو قدر خودت رو ندونی، به خودت بها ندی، برای خودت ارزش قائل نشی، مطمئن باش خیلی زود پشیمون میشی. بله هستن رابطه هایی که 2 نفر همدیگر رو دوست دارن، از هم خوششون میاد، رابطه هم بینشون پیش میاد، بعد هم یک رابطه خیلی عالی رو تجربه کردن. اما خب این معیارهای قبلی که بهتون گفتم همه اینا رو طرف مقابل توی زندگیش رعایت کرده. اما باز من میگم اینم یکی از همون موردهایی هست که باید مد نظرتون داشته باشید و به خودتون بها بدید. اول طرفتون رو بشناسید، یه مدت با هم در ارتباط باشید. وقتی که شناخت داشتید اون موقع دیگه تصمیم گیری برای این مسئله با خودتون و قطعا خودتون خیلی بهتر میتونید در رابطه با این مسئله تصمیم بگیرید. عزیزای دلم اینم مواردی که باید میگفتم. خیلی این موارد رو مد نظرتون داشته باشید. و باز هم میگم، اول که همیشه من میگم جنسیت توی ویدیوهای من سعی میکنم مطرح نباشه. درسته خیلی از ویدیوها مربوط به خانم ها میشه، چون که خیلی از خانم ها هستن که درگیر شکست عشقی هستن و میخوان رابطهشون رو درست کنن، و یا اگر رابطه دیگه رو میخوان تجربه کنن بدونن که چجور اون رابطه رو شروع کنن. اما با همه اینا بهتون میگم چه آقا چه خانم، شما خوشبخت بشید، شما رابطتون قشنگ باشه، این انرژیش به من هم برمیگرده. چرا؟ چون گفتم باز هم میگم آگاهی شما آگاهی جهانه، نوری از شما اشاعش به سمت جهانه و ما در عصر آگاهی، عصر آکواریوس هستیم. هر چقدر آگاهتر، هر چقدر رشد بیشتر، قطعا دنیای قشنگتر. و ما وارد زمین جدید شدیم، زمینی که قرار عشق، صلح و آرامش اشاعه پیدا کنه. دوستان عزیزم اینا رو مد نظر داشته باشید و در مسیر عشق و آگاهی هممون در کنار هم باشیم. در نهایت با عشق بهت میگم که یادت نره خیلی دوست دارم. یا حق، خدا نگهدار.